درود دوستان، وقتتون بخیر. افسانه ها میراثی هستند که از گذشتگان به ما رسیدند و از ما باید به آیندگان برسند. پس امانتدار خوبی باشیم. داستانی که میخوام براتون نقل کنم داستان آیایا، یک افسانه قدیمی ایرانی است که با هم میشنویم. در روستایی در شمال خراسان آسیابانی بود که زندگی را به سختی می‌گذراند. یک شب که خسته از کار روزانه به خانه باز آمد، پسرش جعفر در کنار او نشست و گفت: فردا از اینجا میروم. میخواهم دنیا را ببینم و بشناسم. آسیابان که جعفر را از جان خود عزیزتر میشمرد تعجب کرد و گفت: پسرم، نور چشمانم، تو هنوز پشت لبت سبز نشده. دهانت بوی شیر میدهد. نمیتوانی خرج روزانت را در بیاوری و گلیم خودت را از آب بیرون بکشی. با چه جرأتی میخواهی به سیاحت دنیا بروی؟ جعفر گفت: پدر جان، نگران من نباش. از بچگی در آمدم. زیاد بی دست و پا نیستم. تازه اگر کاری را بلد نباشم در این سفر یاد میگیرم. آسیابان هرچه گفت و اصرار کرد فایده نداشت. ناچار قبول کرد. اما مادر جعفر وقتی فهمید که پسرش قصد سفر دارد اشکش جاری شد. ولی هرچه نالی و زاری کرد فایده نداشت و ناچار تسلیم شد. کوله بار او را بست و یک نان قندی بزرگ هم پخت و در کوله بار او گذاشت و صبح آن شب دعای خیرش را بدرقه راهو کرد و از او خواست که وقت بیرون رفتن از در خانه اول پای راستش را جلو بگذارد و 70 قدم بردارد و دعایی را که به او یاد داده بود در 70 قدم بعدی بخواند تا از شر اجنه و ارواح خبیث محفوظ بماند. جعفر هم برای آنکه دل مادر را نشکند توصیه‌های او را به کار بست و بعد از خواندن دعا در 70 قدم دوم رفت و رفت و رفت تا رسید به یک بیابان. از بیابان گذشت، به کوهستان رسید. از چندین گردنه گذشت و شب را در زیر ستاره ها خوابید و صبح روز بعد کوله بارش را باز کرد و نصف نان قندی را خورد و نصف دیگر را گذاشت برای روز بعد. اما گرسنگی آزارش میداد. بعد از آن همه راهپیمایی با نصف نان قندی که نمی شود شکم را سیر کرد. چاره ای نبود، دوباره کوله بارش را باز کرد و نصف دوم نان قندی را هم درآورد و خورد. تشنه بود، از جا بلند شد و به راه افتاد و رفت تا رسید به یک چاه آب که در کنارش سطلی بود و طنابی. سد را به طناب بست و در چاه انداخت و بالا کشید و تا توانست آب خورد. خیلی خسته بود. تمام بدنش درد میکرد. در کنار چاه دراز کشید و با خودش گفت: چقدر خستم. آی آی آی، چقدر خستم. هنوز این کلام از دهانش بیرون نیامده بود که موجود ریش درازی که به اندازه کف دست او بود از چاه بیرون آمد و گفت: کی بود؟ کی بود؟ کی بود صدایم زد؟ تو بودی جوانک؟ تو صدایم زدی؟ جعفر تعجب کرد. تا حال موجودی به این شکل ندیده بود. گفت: من کسی را صدا نزدم، فقط گفتم آی آی آی. هر وقت خیلی خستم میگویم آی آی آی. موجود ریش دراز گفت: اسم من همین است که گفتی، من آی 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 هستم. جعفر کمی ترسیده بود. خودش را جمع و جور کرد و گفت: من که منظور بدی نداشتم. نمیخواستم کسی را صدا بزنم. آی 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 گفت: صدایم زدی، از خواب بیدارم کردی، اینقدر عذر و بهانه نیار. حالا بگو ببینم کی هستی؟ از کدام جهنم دره به اینجا آمدی؟ جعفر گفت: من جعفر پسر آسیابان. در بیابان ها سرگردان شدم. میخوام همه جای دنیا را ببینم و بشناسم. قصد بدی ندارم. نمیخوام کسی را اذیت کنم. آی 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 گفت: خیال میکنی از جوانک درماندهی مثل تو میترسم؟
من دنیا را روی انگشت کوچکم میچرخانم. اگر میلم بکشد دنیا را زیر و رو میکنم. اما جوانک از من نترس. دلم به حال تو میسوزد که اینقدر نادان و احمق هستی. بیا جانم، بیا کوچولو. بیا همراه من، باید تو را ببرم به خانه خودم. باید خانم را نشانت بدم. مگر نمیخوای همه جای دنیا را ببینی؟ خب خانه من هم گوشه ای از دنیاست. جعفر با ترس و تردید از جا بلند شد و همراه آن مخلوق ریش دراز نیم وجبی راه افتاد. رفتند تا رسیدند به یک درخت کهنسال تنومند. از راه شکاف بزرگ تنه درخت وارد دالان نیمه تاریکی شدند. از دالان نیمه تاریک گذشتند و رسیدند به یک باغ پر از گل و گیاه. در ته باغ زیر یک درخت گردو خانه‌هایی با پوست گردو درست شده بود که در و پنجره داشت و دودکش روی بام. موجود ریش‌دراز نزدیک خانه‌ها مکسی کرد و گفت: جوانک، یکی از این خانه‌ها را انتخاب کن. باید مدتی اینجا بمانی تا چیزهایی یادت بدهم که به دردت می‌خورد. آن دختر را می‌بینی که خانه روبرو را جارو می‌کند؟ او دختر من است. راه و رسم زندگی در اینجا را از او بپرس. موجود ریش‌دراز منتظر جواب نماند و رفت. جعفر دختر جوان را که مشغول رفت و رو بود صدا زد و از او راه و رسم زندگی در آنجا را پرسید. دختر جوان گفت: بعد از چند روز میفهمی اینجا کجاست و راه و رسم را یاد میگیری. فقط این را بگویم که پدر من از بزرگترین دانشمندان و افسونگران روی زمین است. معلم خوبی هم است. و هر کس که اینجا میآید تمام فوت و فنهای جادو را یاد میدهد. تمام علوم را یاد میدهد. و هر وقت که شاگرد او تمام علوم و تمام فنون جادو را یاد گرفت و به مرحله استادی رسید، او را به صورت یک دانه خیار در می آورد و خیار را می برد به زیر زمین و در بشکه‌ای که پر از سرکه است می اندازد و خیار ترشی درست می کند. اگر یک روز فرصت پیدا شد، می برمد به زیر زمین تا آن بشکه را که پر از سرکه و خیار ترشی است ببینی. جعفر چنان وحشت زده بود که منتظر نماند بقیه حرفهای دختر جوان را بشنود. دو پا داشت، دو پای دیگر هم قرض کرد و پا به فرار گذاشت. اما چند قدم جلو نرفته دختر جوان سر راهش را گرفت و گفت: کجا می روی؟ هیچ کس نمی تواند از اینجا فرار کند. آن شکاف که در تنه درخت بود در ورودی اینجاست. هرچی این طرف آن طرف بروی نمی توانی آن در را پیدا کنی. پدرم آن شکاف را با چوب تخته های مخصوصی می بندد که اگر تمام عالم آدم جمع شوند نمی توانند بازش کنند. رنگ از روی جعفر پریده بود. با خودش می گفت: ای کاش نصیحت پدرم را شنیده بودم و دچار این بلا نمی شدم. بیچاره مادرم چقدر اشک ریخت و زاری کرد. اما من احمق به گریه‌های او توجه نکردم و آمدم و در دام افتادم. دختر جوان که فکر او را می‌خواند گفت: حالا آمدی ترس را از خودت دور کن. اگر باهوش و زرنگ باشی و به حرف من گوش بدهی از این دام بلا نجات پیدا می‌کنی. درست گوش کن چه می‌گویم. نجات از اینجا فقط یک راه دارد. همانطور که گفتم پدرم معلم خوبی است. علاقه دارد شاگردانش همه علوم و فنون و فنهای جادو را یاد بگیرند. اما دوست ندارد که شاگردانش به مرحله استادی برسند و روی دست او بلند شوند. به همین دلیل وقتی شاگرد او استاد شد به صورت خیار ترشی درش می آورد. اما اگر تو وانمود کنی که هوش و جربوزه نداری و درس‌های او را نمی توانی یاد بگیری، بعد از مدتی از دستت خسته می شود و تو را با یک اردنگی از اینجا بیرون می اندازد. جعفر از او تشکر کرد و گفت: همه چیز را فهمیدم. کاری می کنم که پدرت از نفهمی و کودنی من به عذاب بیاید. اما تو هم باید بگویی که چرا به من کمک می کنی. از دست پدرت خسته شده ای؟ دوستش نداری؟ یا این کار دلیل دیگری دارد؟ دختر جوان خندید و گفت: پدرم را دوست دارم. از دست او هم خسته نشدم. اما دلم برای تو می سوزد.
نمیخوام که هنوز به جوانی نرسیدی و کام از دنیا نگرفته بروی توی بشکه خیار ترشی. جعفر دیگر چیزی نگفت و از روز بعد کلاس تعلیم و تربیت او شروع شد. مخلوق ریش دراز در نوع خودش اعجوبه‌ای بود. ریاضی و هندسی و کیمیا و نجوم را خوب می‌دانست و خوب درس می‌داد. و آنقدر خوب درس می‌داد که شاگرد هر قدر خنگ و تنبل و کم‌هوش و حافظه بود درسش را یاد می‌گرفت. از آن معلمان به قول امروزی‌ها خبره و دوره دیده بود که سخت‌ترین درس‌ها را طوری می‌گفت که شاگرد خیال می‌کرد داستان شیرینی را می‌شنود. موجود ریش دراز می‌تواند از خودش را به هر صورتی که بخواهد در بیاورد و در 1 دقیقه به صورت گل و گیاه یا هر جانور یا هر چیزی که اراده کند در بیاید. و قاعده و قانون این کار عجیب را در سر کلاس به شاگردانش درس می‌داد. شاگردان او هم بعد از مدتی از استاد خود یاد می‌گرفتند که چگونه باید تغییر شکل بدهند و با تمرین‌های بسیار در این کار استاد می‌شدند. جعفر از روز اول که سر کلاس این استاد بیمانند نشست حواسش را جمع کرد که تمام علوم و فنون را یاد بگیرد. اما همچنان که دختر جوان بو یاد داده بود خود را به نفهمی میزد. موجود ریش دراز در نهایت استادی درسش را میداد و چند بار تکرار میکرد و همشاگردی های جعفر به سادگی و آسانی همه چیز را یاد میگرفتند. اما جعفر در عین حال که حواسش جمع بود و درس استاد را میفهمید و نکته به نکته را به ذهن میسپرد وانمود میکرد که حتی 1 کلمه از حرفهای او را نفهمیده. و هرچه استاد بزرگ سر او فریاد میکشید و داد بیداد میکرد فایده نداشت. جعفر آه و ناله میکرد و میگفت که کند ذهن است و این حرفها در مغز چون کدوی او فرو نمیرود. و استاد با آنکه درس را به خاطر او 7-8 بار تکرار میکرد نتیجه نمیگرفت. هفته‌ها گذشت، ماه‌ها گذشت. مخلوق ریش دراز درس‌های تامه‌ای به شاگردانش میداد. مطالب مهمتری را برای آنها شرح میداد و چند نفری که بسیار باهوش و بااستعداد بودند کم کم همه چیز را آموخته بودند و از استاد خودشان چیزی دست کم نداشتند. جعفر متوجه شده بود که تعداد شاگردان روز به روز کمتر می شود و علتش را می دانست. دختر جوان به او گفته بود که هر وقت شاگردی به محلی استادی رسید پدرش او را به خیار تبدیل می کند و خیار را به زیر زمین می برد و در خمره پر از سرکه می اندازد. جعفر که دلش نمی خواست به صورت خیار ترشی درآید روز به روز خودش را کودن‌تر و کندذهن‌تر نشان می داد. اما برخلاف آنچه نشان میداد درس‌های استاد را خوب یاد گرفته بود. به خصوص خوب یاد گرفته بود که چه فوت و فن‌هایی به کار ببرد تا خود را در 1 چشم هم زدن به شکل هر جانور یا گیاهی در بیاورد. و شبها که تنها می‌ماند وقتی مطمئن می‌شد هیچ کس مراقب بود نیست این درس را تمرین می‌کرد و خود را 1 لحظه به شکل گربه در می‌آورد. و لحظه بعد در قالب موش فرو می رفت. چند دقیقه بعد پروانه می شد و در کنار پنجره می نشست و سپس گل میخکی می شد و در گلدان جا می گرفت. چندین ماه گذشت و کلاس درس مخلوق ریش دراز همچنان دایر بود و باز چند نفر از همشاگردی های جعفر به محلی استادی رسیدند و 1 دفعه غیبشان زد. و جعفر تنها کسی بود که می‌دانست استادان جدید در بشکه پر از سرکه افتادند و خیار ترشی شدند. و بعد چندین ماه گذشت و 1 سال گذشت و 2 سال گذشت و عده دیگری در خمره خیار ترشی فرو رفتند. اما جعفر همچنان نقش بازی می‌کرد و نشان می‌داد که از این درس‌ها چیزی نمی‌فهمد. و موجود ریش دراز که خودش را نابغه در می‌دانست و گمان می‌کرد که بهترین معلم دنیاست کم کم بعد از 2 سال زحمت شبانه روزی به این نتیجه رسید که جعفر آدم بشو نیست و علم و دانش توی مغزش فرو نمی‌رود.
و از دست این جوان نفهم و کودن چنان عاجز شده بود که یک روز صبح این شاگرد استثنایی را از آن محیط بیرون برد و در وسط بیابان اردنگ محکمی بو زد و گفت: زودتر از جلوی چشمم دور شو که اگر یک بار دیگر ببینمت درست نمیخورمت. جعفر چیزی نگفت و به راه افتاد و رفت تا چندین فرسنگ دور شد و همین که فهمید از دسترس موجود ریشتراز دور شده و کسی مراقبش نیست، دستش را گذاشت روی شکمش و آنقدر خندید که نزدیک بود از حال برود. جعفر شاد و شنگول چندین شبانه روز در بیابان راه میرفت. فقط گاهی می نشست و خستگی در می کرد و دوباره راه می افتاد و چند روز بعد رسید به آسیاب پدرش. پدر و مادرش وقتی او را دیدن از خوشحالی به گریه افتادند. در این 2-3 سال جعفر خیلی بزرگ و بلند بالا شده بود. کمی ریشش در آمده بود و دیگر آن جعفر فسقلی و بچه سال نبود. چند روزی پدر و مادر از او خوب پذیرایی کردند و آشنایان اقوام به دیدن او آمدند. بعد از این چند روز پدرش او را به کناری کشید و پرسید که از این سفر با خودت چه آورده ای؟ چه علم و هنری یاد گرفته ای؟ جعفر به پدرش گفت: غمت نباشد. چیزها یاد گرفتم که به فکر هیچ کس نمی رسد. آسیابان از حرفهای او چیزی سر در نیاورد. جعفر از او خواهش کرد که چیزی از او نپرسد و هرچه به او میگوید بیچون و چرا عمل کند. آسیابان قول داد که هرچه او میگوید بکند و چیزی نپرسد. جعفر به پدرش گفت: فردا صبح که با آسیاب میروی در کنار در یک سگ شکاری را میبینی از بهترین نژاد. سر قلادش را میگیری و او را به بازار میبری و به بهترین قیمت میفروشی. اما یادت باشد که قلادش را اگر به 1000 سکه طلا هم بخرند نباید بفروشی. آسیابان که قول داده بود با پسرش بگو مگو نکند و چیزی نپرسد، چیزی نگفت و فردا صبح که به آسیاب رفت یک سگ شکاری بی نهایت زیبا و خوش ترکیب را در کنار در دید. سر قلادش را به دست گرفت و به بازار برد. چند نفر از شکارچیان ثروتمندان محل که به بازار آمده بودند وقتی چشمشان به سگ افتاد آمدند و دور او حلقه زدند. یکی از آنها که از بقیه سرشناستر بود با اصرار و علاقه طالب آن سگ شد و آن را به 10 سکه طلا خرید. آسیابان قلاده را از گردن سگ باز کرد و حیوان را به دست خریدار سپرد. خریدار حاضر بود چندین سکه طلا بدهد و قلادش را هم بخرد که آسیابان راضی نشد و شکارچی ناچار سگ را بی قلاده به همراه برد و همان روز با دوستانش به شکار رفت تا این سگ خوش ترکیب و عالی نسب را امتحان کنند. در اولین ساعت شکار خرگوش از پشت تخت سنگی بیرون آمد و مثل تیری که از کمان رها کنند به سرعتی باور نکردنی دوید به طرف جنگل. اما سگ بی اعتنا سر جای خودش ایستاده بود و کاری به کار خرگوش نداشت. شکارچیان به خریدار سگ گفتند: مثل اینکه کلاه سرت رفته. این سگ اصلا به درد شکار نمیخورد. برای تفریح و گردش به بیابان آمده. دیدی که به خرگوش حتی یک نگاه هم نکرد. خریدار سگ که از شکارچیان سرشناس محل بود از سگ شکاریش دفاع کرد و گفت: این حرفا را نزنید. یعنی میگویید که یک دهاتی احمق سر من کلاه گذاشته؟ من با یک نظر سگ شکاری را میشناسم. این سگ با بقیه سگها فرق دارد. شأنش بالاتر از آن است که خرگوش و کبک را شکار کند. بگذارید به یک گله آهو برسیم، آن وقت میبینید که چه شاهکاری میزند. آن وقت میفهمید که نظیر این سگ را پادشاه هم ندارد. شکارچیان چیزی نگفتی و همراه رفیقشان رفتند. چند فرسنگ بالاتر رسیدند به یک گله آهو و منتظر هنرنمایی سگ شکاری بودند. ولی هرچه اطراف را گشتند از آن سگ بی نظیر اثری ندیدند. مثل اینکه آب شده بود و در زمین فرو رفته بود. با آن روز تا غروب به هر طرف تاختند از سگ خبری نبود.
و اما سگ شکارچی که کسی نبود جز جعفر که خود را به آن شکل درآورده بود از آن قالب بیرون آمد و به آسیاب پدرش برگشت و او را دید که در گوشه‌ای نشسته و راضی و خوشحال سکه های طلایش را می شمارد. جعفر صورت خندان پدرش را دید و خوشحال شده بود و گفت فردا صبح که به آسیاب آمدی آهوی بسیار قشنگی را با شاخهای بلند در کنار در می بینی. طناب ظریفی به گردن او بسته شده. آهو را برای فروش به بازار ببر و بگو که این آهو زبان آدمها را میفهمد و هرچه از او بپرسند با سر جواب میدهد. یادت باشد که آهو را کمتر از 50 سکه طلا نفروشی و طناب او را هم به دست کسی ندهی. حتی اگر 1000 سکه طلا بدهند طناب را نفروش. صبح روز بعد آسیابان با آسیاب رفت و آهو را در کنار در دید و سر طناب را به دست گرفت و آهو را به بازار برد و گفت این آهو زبان آدم سرش می شود. عده‌ای دور آهو جمع شدند در کدام چیزی می پرسیدند. آهو با تکان دادن سر جواب می داد. یک نفر که شیفته آهو شده بود گفت که این حیوان چیز فهم را 40 سکه می خرم. و 40 سکه از جیبش در آورد و به آسیابان داد و قسم خورد که دیگر حتی 1 سکه هم ندارد. آهوی چیز فهم جلو رفت و پوزش را در جیب گشاد او فرو برد و با دندان 30 سکه طلا را در آورد و جلوی پای او ریخت. همه تعجب کرده بودند و می خندیدند. آن مرد هم که تازه می فهمید این آهوی عجیب چه قیمتی دارد بقیه سکه را به آسیابان داد و آسیابان که 70 سکه آیدش شده بود طناب را از گردن آهو باز کرد و حیوان را به خریدار سپرد و هرچه خریدار اصرار کرد که طناب آهو را هم به او بدهد قبول نکرد. آن مرد ناچار آهوی زباندان و چیز فهم را بی طناب همراه خود برد و مطمئن بود که چنین آهویی با آن همه خاصیت و معرفت بی خود و بی جهت فرار نمی کند. اما چند دقیقه بعد که از بازار بیرون رفت و عده‌ای هم دنبال او آمده بودند تا کارهای حیرت انگیز آهو را نزدیک ببینند ناگهان خریدار نگاهی به آهو انداخت و متوجه شد به جای یک آهو 50-60 آهو را می‌بیند. خریدار گیج شده بود و نمی‌دانست کدام یک از آنها آهوی اوست. تماشاگران هم که دور و بر خود را پر از آهو می‌دیدند به هر طرف می‌دویدند تا یکی از آن آهوها را بگیرند ولی هیچ کدام نتوانستند حتی یک آهو را بگیرند و همه آهوها در یک چشم هم زدن غیب شده بودند. خریدار آهو دوان دوان به بازار آمد و همه جا را گشت و از فروشنده آهو اثری ندید. و جعفر که خود را به شکل آن آهو درآورده بود از آن جلد بیرون آمد و به آسیاب برگشت و باز پدرش را دید که در گوشه‌ای مشغول شمردن سکه های طلاست. آسیابان وقتی پسرش را دید خوش و خندان از او پرسید که برای فردا چه برنامه‌ای دارد. جعفر خندید و گفت فردا صبح در کنار در آسیاب خری را می‌بینی که نظیرش در دنیا نیست. اگر چندین خروار بار به پشت این خر بگذارند کمرش خم نمی شود. آن را به بازار ببر و بفروش. اما یادت باشد که افسران را اگر به قیمت تمام گنجهای دنیا هم بخرند مبادا بفروشی. فردا صبح آسیابان خر سفید رنگی را در کنار در آسیاب دید و آن را به بازار برد و به صدای بلند گفت آی مردم، این خر می تواند چندین خروار بار را از این سر به آن سر دنیا ببرد و پشتش خم نشود. مردم دور او جمع شدند و برای امتحان هر کس هرچه در دست داشت بر پشت خر گذاشت و خر سفید در زیر این بار سنگین چنان حرکت می کرد که پنداری پروانه کوچکی روی پشت او نشسته. هنرنمایی خر سفید چنان مردم را طالب و شیفته کرده بود که چندین نفر جلو آمدند و حاضر بودند که آن را به قیمت بسیار خوبی بخرند. اما در این میان ناگهان مخلوق ریش‌دراز که خود را به صورت یک شاهزاده هندی درآورده بود از راه رسید و از اسب سیاه رنگش پایین آمد و در شکل و شمایل خر سفید دقیق شد و جعفر را شناخت و متوجه شد که آن جوانک ظاهراً کودن چه کلاه گشادی سر او گذاشته.
اما بی آنکه به روی خود بیاورد جلو رفت و با شلاقی که در دست داشت محکم بر سر خر سفید کوفت و خم شده در گوش او گفت: جعفر، خیال کردی که از دست من در رفتی و حالا کارت به جایی رسیده که داری در بازار شهر نمایش می دهی. بلایی سرت بیاورم که در داستانها بنویسند. هیچ کس از این ماجرا چیزی نفهمید، اما آسیابان که خیال میکرد مشتری خوبی پیدا کرده در مقابل این شاهزاده هندی تعظیم کرد و گفت: این خر سفید 100 من بار را مثل یک پرکاه تا آن سر دنیا میبرد. حاضرم آن را به 200 سکه طلا بفروشم. شاهزاده هندی گفت: من به جای 200 سکه 500 سکه طلا میدم. 200 سکه هم برای افسارش میدم. با این 700 سکه طلا تا عمر داری میتوانی راحت و آسوده زندگی کنی. و تا آسیابان آمد به خود بجنبد و بگوید که افسارش را به هیچ قیمتی نمی فروشم، 700 سکه طلا را شمرد و به او داد و افسار خر را گرفت از بازار بیرون برد. آسیابان که آن همه پول به دست آورده بود رقص کنان و بشکن زنان به طرف خانه دوید تا این خبر را به زنش بگوید. و از آن طرف مخلوق ریشتراز سوار اسب سیاهش شد و سر افسار خر سفید را به دست گرفت و به تاخت حرکت کرد و رفت تا به خانه‌اش رسید و دخترش را صدا زد: آی دختر، زودتر اون کارد قصابی را بیار تا سر این خر لعنتی و حقه‌باز را ببرم. دختر جلو دوید و قضیه را پرسید. مخلوق ریشتراز گفت: این همان جعفر است که من حقه زدی و تمام فوت و فنهای مرا یاد گرفته و حالا خودش را به شکل خر درآورده. زودتر آن کارد قصابی را بیاور، اما مواظب باش آن کارد به قدری تیز است که به یک اشاره انگشتت را میبرد. دختر جوان که دلش برای جعفر سوخته بود رفت و کارد را پیدا کرد و دوان دوان آمد و به چند قدمی که رسید کارد را توی حوض انداخت و گفت: پدر، تقصیر من نبود، کارد از دستم لیز خورد و افتاد توی حوض. مخلوق ریشتراز سر او فریاد کشید که زودتر کارد را از حوض در بیاور. دختر جوان گفت: من که شنا بلد نیستم، از آب میترسم. ریشتراز افسار خر را به دست او داد و به آب زد تا کارد را از ته آب در بیاورد. دختر جوان افسار خر را رها کرد و گفت: جعفر، زودتر از اینجا فرار کن و برو به جایی که دست هیچ کس به تو نرسد. جعفر بیان که معطل کند به صورت کبوتری در آمد و به هوا پرواز کرد. موجود ریشتراز وقتی از حوض بیرون آمد و قضیه را فهمید عقابی شد و سر در پی کبوتر گذاشت. کبوتر در وسط باغی که در اطراف قصر پادشاه بود فرود آمد و گل سرخی شد و روی شاخه‌ای نشست. ریشتراز به شکل درویشی در آمد که صورت نورانی داشت و ریش سفید و به نگهبانی که در آستانه در باغ ایستاده بود گفت که به پادشاه خبر بدهید که درویشی از راه دور آمدی و از او خواهشی دارد. نگهبانی که از خدمتکاران را فرستاد که پیغامش را به شاه برساند. پادشاه که تازه از خواب بیدار شده بود و در ایوان قصر روی تخت لم داده بود و خیلی بی‌حوصله بود، وقتی پیغام درویش را شنید غضبناک شد و فریاد زد: به این درویش چند سکه صدقه بدهید و بگویید زودتر گورش را گم کند و برود. خدمتکار رفت و چند سکه به درویش داد. درویش به خدمتکار گفت: آن صدقه را برای خودت بردار. من گدا نیستم. من دوستدار زیباییم. میخواهم گل سرخی را که در میان باغچه در آمدی و به من نگاه میکند بچینم. خدمتکار رفت و پیغام او را به پادشاه رساند. پادشاه که هنوز بدخلق و ناراحت بود فریاد زد: به این درویش مزاحم بگویید بیاید و هرچه گل دوست دارد بچیند، به شرط آنکه هرچه زودتر از اینجا دور شود. خدمتکار باز آمد و پیغام شاه را به درویش داد. درویش وارد باغ شد و به طرف گل سرخ رفت و دستش را پیش برد تا گل را بچیند.
که گل سرخ ناگهان به یاقوتی تبدیل شد و خود را به ایوان قصر رساند و در میان جواهرات تاج پادشاه نشست. شاه که تا حال در عمرش یاقوت پرنده ندیده بود گمان میکرد خواب میبیند، اما ناگهان درویش را در چند قدمی خود دید که تعظیم میکند و میگوید: پادشاه ها، این یاقوت پرنده مال من بود، از دستم پرید و آمد در تاج پادشاه نشست. اگر آن را به من پس بدهید دعا میکنم که تمام پادشاهان جهان زیر دست و فرمان بردار تو شوند. پادشاه که میخواست به هر قیمت این درویش سمج را از قصر خود بیرون کند، تاج خود را از سر برداشت و دستش را جلو برد تا یاقوت را بردارد و به درویش بدهد. ولی ناگهان یاقوت به دانه‌های انار تبدیل شد و از تاج پادشاه بیرون پرید و روی زمین پخش شد. درویش معطل نکرده به شکل خروسی در آمد و پیش دوید تا دانه‌های انار را بخورد. اما دانه‌های انار یک دفعه جمع شدند و به صورت شغالی در آمدند و این شغال مهاجم بی معطلی روی خروس پرید و گلوی او را با دندان گرفت و آنقدر فشار داد که نفسش قطع شد. شغال پس از کشتن خروس دوان دوان به باغ رفت. پادشاه و خدمتکارانش که تماشاگر این صحنه‌های عجیب بودند دنبال شغال دویدند تا از کار او سر در بیاورند و با حیرت دیدند که شغال نرم نرم پوست انداخت و از آن میان جوان بلند بالا با چهره‌ای جذاب و لبی خندان بیرون آمد. پادشاه دست این جوان را گرفت و به ایوان قصر برد و از او خواست که داستانش را برای او حکایت کند. جعفر هم در حضور پادشاه و درباریانش نشست و با آب و تاب به شرح داستان خود مشغول شد. پادشاه که در بالای مجلس روی تخت لم داده بود و ساکت و متحیر به ماجراهای عجیب جعفر گوش میداد، کم کم در دنیای رویا فرو رفت و پلک‌هایش سنگین شد و به خواب رفت و چنان خورخور میکرد که درباریان درست نمیتوانستند صدای جعفر را که هنوز داستانش به پایان نرسیده بود بشنوند. دوستان، داستان و افسانه ما به پایان رسید. امیدواریم که قصه های شما هم به پایان برسه. حق یارتان.